به مناسبت اولین سال روز شهادت خواجه شفیق الله یا ابو قدامه کلنگاری. افغانستان سرزمین مجاهدین مبارز است که همواره در آغوش خود این گونه جوانان را پرورش کرده است که هدف زندگیشان کسب رضایت خداوند تعالی، محبت با جهاد، مبارزه با متجاوزین بزرگترین آرمان آنها بوده است. از میان همین جوانان مبارز و قهرمان سنگر با زندگی نمونه شجاعت شهید شفیق الله یا ابو قدامه کلنگاری نظر کوتاه میاندازیم. شهید خواجه شفیق الله عباسی پسر الحاج غلام سعید در یک خانواده متدین در کلنگار ولایت لوگر در سال 1374 هجری شمسی دیده به جهان گشود. شهید ابو قدامه در یک خانواده مجاهد پرورش یافته بود که والد صاحب ایشان نیز در مقابل قشون سرخ مبارزه و جهاد کرده بود. ابو قدامه از دانش علوم دینی و عصری برخوردار بود و همچنان تحصیلات عالی داشت، اما در سال نخست دانشگاه در جریان عملیات‌های چریکی مجبور به ترک زندگی آرام خود شد و کمر به جهاد بست. فعالیت‌های جهادی خود را به طور خفیه از انفجارات و عملیات‌های چریکی آغاز کرد. شهید ابو قدامه در استعمال ماین و عملیات‌های چریکی یک شخصیت دلیر و دارای مهارت خاص بود که افراد مهم دشمن را نشانه گرفته از بین می‌برد. با فعالیت‌های مؤثر خواب آرام را بالای دشمن حرام گردانیده بود و همگی انگشت به دهن به او حیران بودند و به دلاوری او اعتراف می‌کردند. بعد از مدتی که فعالیت‌های قهرمان ابو قدامه شهید افشا گردید، از مرکز ولایت لوگر فرار کرد و مبارزه خود را در سنگر ادامه داد که کارنامه‌های پر افتخار را در سنگر نیز به نام خود ثبت کرد. ابو قدامه به خاطر حاصل کردن درجه والای شهادت از نخستین کسانی بود که در خط مقدم جبهه میتاخت. به همین خاطر به نام مجاهد دلاور شهرت پیدا کرد و همچنان برای مقابله با خوارج داعشی به ولایت ننگرهار نیز رفته بود. شهید ابو قدامه یک مجاهد نترس، غیرتی، خوش اخلاق و مدافع مظلومین بود. با دوستانش با خنده و حسن اخلاق رفتار میکرد. همیشه لبخند بر لب داشت و دارای اخلاق نیکو بود. با وجود اینها دارای جدیت و قاطعیت خاص بود. خداوند تعالی به شهید ابو قدامه چهره هیبتناک و جذاب و جوانی زیبا عطا نموده بود. بعد از بسیار خستگی و تکالیف، شهید ابو قدامه در مرکز ولایت لوگر در منطقه کلنگار و در قریه خواجه بابا در کمین افراز شده از طرف دشمن با همسنگر دیگرش به نام وحدت، بعد از وارد کردن تلفات سنگین به دشمن، به تاریخ 18 ماه 12 1399 در صبح دوشنبه به مقام بلند شهادت نائل گردید. انا لله و انا الیه راجعون.